گاهی علم انسان را به جهنم میفرستد، گاهی علم توحید انسان را به جهنم میفرستد، گاهی علم عرفان انسان را به جهنم میرساند، گاهی علم فقه انسان را به جهنم میفرستد، گاهی علم اخلاق انسان را به جهنم میفرستد. با علم درست نمیشد. تزکیه میخواد، یزکیه. تزکیه مقدم است بر همه چیز. طلبه‌ای که در مدرسه درس میخواند، همدوش با درس، هم قدم با درس تزکیه لازم دارد. امام جمعه‌ای که برای مردم میخواد هدایت کند مردم را، باید تزکیه خودش کند که بتواند هدایت